خانم آقایان، سلام و درود بر شما. در یک شب رادیو هفته دیگه گفتگومون رو ادامه میدیم با آقای پرویز پرستویی. آقای پرستویی، درباره شیطنت های اون دوران گفتین، درباره وضعیت زندگی. کار هم میکردین هیچ وقت تابستون ها؟ فراوان. چی کارا کرده بود؟ خب کارا که اون موقع میکردم در واقع خب طبیعی بود. اصلا ما تو اون شرایطی که زیستگاهمون بود، ما اصلا وقتی از مدرسه میامدیم به اقتضای فصل در واقع کارهایی رو انجام میدادیم. مثلا فصل آلبالو، فصل نمیدونم باقالی، بلال اینا. یعنی مادرم میرفت از میدون، چون نزدیک بود اونجا میدون، میخرید میورد میپخت. مثلا من مدرسه که میمدم، اول کاری که میکردم بعد درسام و مشقام مینوشتم، بعدم میمدم تو کوچه میشستم، حالا باقالی بود باقالی میفروختم. از این نوشابه های کوچیک بود و اینها، شیشه های کوچولو بود، یه نوشابه رو خالی میکردیم توی اون، یا آلبالو یا هم چیزایی که به اصطلاح چهار فصل وجود داره دیگه. و بعد بستنی میفروختم در واقع جوری آلاسکا. بله آلاسکا میرفتیم، چرخ میگرفتیم از این پیلوتا و اینا، بعد میفروختیم. بعد دیگه از یه زمانی هم که اومدیم در واقع توی چیز، توی ترمینال جنوب، ما از دروازه غار اومدیم ترمینال جنوب، اونجا دیگه روتین شده بود در واقع. من یعنی میمدم مدرسه، از مدرسه که برمیگشتم اول کاری که میکردم برمیدارم بلورسازی کار میکردم. کارگاه؟ بله بلورسازی کار میکردم اونجا دیگه. چند سالتون بود اون موقع؟ اون موقع هم اولی دبیرستان بود دیگه، سالهای مثلا 48-49. اون موقع که هنوز ترمینالی در کار نبود اصلا. اونجا ترمینال. این ترمینال به اصطلاح الان هست، ترمینال جنوب، به نام گود علی گردله بود در واقع. به نام یک نفر بود، گود بود اصلا. اونجا تمام چیزای زائد رو میریختن اونجا، مثلا روغن نباتی قو رو به روشه دیگه اونجا. این حلبیایی که به اصطلاح قوطی میزدن و اینها، زایاتش میریختن اونجا، میریختن اونجا تا این گود مودا پر بشه. بعد ما با همونا مثلا فرض کنی شمشیر و سپر و این چیزا درست میکردیم، ما شروع کردیم بازی کردن، ولی بلورسازی رو دائم میرفتیم. یعنی اصلا پولی که در می آوردین صرف چی میشد؟ صرف تفریحاتتون میشد یا صرف خانواده؟ تفریح نه، یعنی حالا این شیطنت هایی که به اصطلاح گفتم، خب اینا اقتضای به اصطلاح اون شرایط سنی بود، ولی هر چی که درآمد داشتیم بالاخره هزینه خودمون و یعنی یه راستم بعد می‌داشتم. معمولا هم آدم با موقع با مادرها در واقع خیلی سی بودن، بعد بودم مادرم اینجوری، یعنی کار میکردیم که به اصطلاح یه جوری قرار شرایطی که مادر مدیر بودن. بله دیگه، بله نمیگم حالا خرج خونه میدادم، اشتباه است اصلا. پدر من واقعا خدا بیامرزش خیلی زحمت کش بود و اندازه کافی تلاش میکرد. من تا از همون موقع به اصطلاح آموختیم که در واقع شاید من به ندرت در واقع پیش میمد که مثلا از خانواده پول بگیرم. یعنی هیچ وقت، یعنی سعی میکردم که در واقع خودم کار بکنم اینجوری، تو همون با درسی که میخوندیم. درباره یادم یه قسمت اولی که گفتگو میکردیم، درباره این صحبت میکردیم که تلویزیونی وجود نداشت در خونه شما. وجود نداشتنش به خاطر مسائل اقتصادی بود یا مسائل اعتقادی؟ نه بیشترش اصلا چیز نبود، اصلا به گروه خونه ما نمیخورد اصلا تلویزیون، واقعا خیلی کم بود اصلا. تنها چیزی که وجود داشت اونجا رادیو بود. داشتید رادیو؟ بله رادیو. تحت تاثیرش بودین؟ خیلی، یعنی داستان شب هم میشه حالا چه بالای پشت و اون شبا میخوابیدیم، تو فصل تابستون چه به اصطلاح فصلای دیگه. یعنی تنها چیزی که دغدغه یا مثلا فرض کن تفریح خانوادگی به خصوص توی زمانی که دور هم بودیم رادیو بود. و داستان شب رو من خیلی هنوزم آهنگش هنوز تو ذهنمه، در آهنگ معروفش. یعنی من خیلی از کسانی رو که حالا جز همکاران اون هستن، مثل آقای بهزاد فرهانی، خدا بیامرز، احمد چیز، آقای مشکین در واقع، بعد نمیدونم خیلی از کسانی آقای سارمی، بله آقای سارمی، آقای نوزری و همه اینا، منوچهر فرید و محسن فرید و نمیدونم منصور والا مقام، خیلی ها بودن دیگه که دیگه به نام های رادیو. من خیلی از این دوستان رو از طریق صدا میشناختمشون، یعنی برام آشنا بودن و بعدم یه جوری شد که با هم اصلا همکار شدیم، بازی کردیم، رفاقت کردیم. نمایش غیر از شیوه هایی که سنتی تر بود مثل تعزیه، روحوزی و امثال هم که شما رو تحت تاثیر قرار داد، آیا به شکل دیگری هم وارد زندگی شما شد؟ آیا هیچ وقت تونستید مثلا یک نمایش در لاله‌زار تماشا بکنید در دوران کودکی یا حتی به سینما برید؟ کودکی که نه، ولی خب همون دوران نوجوانی، چون میگم مثلا تئاتر شهر هم به نظرم موقع ساخته نشده بود اصلا، یعنی من جای دیگر رو نمیشناختم مثلا. ولی
یادم که از اول لاله‌زار تئاتر جامع بار بود، اگه اشتباه نکنم اولیش بود، بعد دهقان بود، بعد نس بود، بعد پارس بود. 4 تا تئاتر بود که تئاتر در واقع تماشاخانه بود یه جوری، بعد اتراکسیون بود، نمایش جز آیتمای چیزشون بود، یعنی میان پرده هاشون انگار بود. یعنی مثلا خواننده‌ای که میخوندن و هنرمندایی که هستن اینها، اینه که در واقع اونا میخوندن و لابر، یعنی یه نمایش، اصلا شروع سانسشون با این نمایش شروع میشد. همونجوری که برنامه شما الان یه ربع 10 دقیقه هست و اینا، مثلا 10 دقیقه نمایش شروع میشد تا برنامه اصلیشون شروع بشه. ولی در طول اون 2 ساعتی که به اصطلاح برنامه مختلف اجرا میشد، ما یک نمایش مجموعه میدیدیم. یعنی به صورت سریالی، در به صورت سریالی، بله، مجموعش میشد یه نمایش کامل. که نمایش های جدی نبوده قاعدتا، نمایش کمدی بود دیگه. بله، نمایش کمدی بود. و بعد من جوری شده بود که مثلا فرض کن این هفته میرفتم تئاتر جانبار بود، هفته بعد میرفتم تئاتر دهقان، هفته بعد میرفتم نس، بعد میرفتم پارس، بعد دوباره یک ماه میگذشت دوباره برمیگشتیم از اول یه نمایش دیگه. خانواده مخالفتی نداشتن که شما به تئاتر بریم؟ جرات نداشتیم به خانواده بگیم. یعنی همه اینا پنهانی بود در واقع موقع، یعنی خیلی چیز نبود که در واقع بخوان مطلع باشن. یعنی فکر میکردن که شما اگر برید به تماشای تئاتر ممکنه که منحرف بشید یا 100%. یعنی اون موقع واقعا یه جوری بود که خب به هر حال این دلنگرانی خانواده ها همیشه وجود داشت که خب به هر حال اون موقع من یادمه که خب درسته که تئاترهای مختلف همینجوری با فاصله اونجا بود، ولی فاصله این تئاتر تا اون فاصله پر کافه بود. خب این طبیعی بود که این خانواده نگران باشه. اینی که خب معمولا من نمیگفتم، حتی خیلی راحت حالا این بارها من عنوان کردم در اون کتابی که از ما رونمایی شد پارسال تو نمایشگاه کتاب، تو اون سلوا تمام جزئیاتش هست. این که اصلا یه مدت رو من در واقع جرأت این که بگم تو خونه بگم دارم تئاتر بازی میکنم نداشتم. اینی حتی مثلا یادم جایزه گرفته بودم نگفتم در واقع در تئاتر من جایزه گرفتم، اصلا نمیگفتم تئاتر دارم کار میکنم. این که خب طبیعی بود براشون سخت بود باورشون. این تئاتر کار کردن در مدرسه شروع شد؟ بله، مدرسه. چه سالهایی بودش؟ سال 48. 48 که شما دبیرستان بودید. همون دیگه. بله. میتونم بپرسم از کجا و توسط چه کسی شروع شد؟ همون تئاتر سال 48 توی دبیرستان دکتر امید در واقع اونجا معمولا میگفتن برنامه های فوق برنامه که بود، ورزش بود، نمیدونم موسیقی بود، اینها اعلام کردن. مندم توی تابلو نوشتن که کسایی که علاقمند به نمایش هستن اینها میتونن به آقای ممرز خوشبخت مراجعه کنن. ممرز خوشبختم خب اون حالا به هر حال کار کرده بود حتما و ایشون ما رفتیم و گفتیم ما داوطلبیم که کار بکنیم. خب هر مدرسه هم دوست داشت که فعالیت‌های به اصطلاح فوق برنامه‌شو به هر حال توی کل به اصطلاح نواحی دیده بشه. درسته. چه ورزشی چه هنری اینها. ما اونجا شرکت کردم، رفتیم اونجا و بعد گفتن که خیلی خوبه، نمایشی بود اونجا، نمایش کمدی هم بود. اونو شروع کردیم به اصطلاح کار کردن. چه نقشی داشتین؟ نقش در واقع یه آرایشگر بود. که نقش اول اون نمایش بود؟ نقش اول اون نمایش بود، بله. نقش یه آرایشگر کار میکردیم که مثلا حالا یه مشتری میاد اونجا و بعد سر اون آدمو میزنیم، بعد میخواد بره پول نمیخواد بده، پیرنش میکشیم، میذیم کتش میکشیم، بعد میبینیم پیرنش پشت نداره و از این چیزای کمدی این شکلی بود. و خیلی هم با استقبال مثلا توی نواحی به اصطلاح مواجه شده اینها. اولین کار اونجا بود، ولی یکی دو تا من کار اینجوری کردم. خوشبختانه میگم معلمای خیلی خیلی خوبی داشتیم. معلممون آقای محمدی بود، آقای ابراهیمی بود که اینا ما رو در واقع تشویق کردن به اینکه شما بهتره که برید آموزش ببینید. اما توی همون دو سه تا کار اول قبل از اینکه وارد مرحله آموزش آموختن تئاتر بشین، شما در نمایش‌های بازی کردین که موفق بود و تونست خنده بگیره از تماشاگرتون. از کجا یاد گرفته بودین؟ آره، تحت تاثیر کسی بودید؟ آره فیلم‌های کمدی تماشا کرده بودین؟ خب فیلم‌های کمدی هم تماشا می‌کردیم موقع. برای من اون موقع جسته گریخته میگم، خب اولا یه سینمایی بود اونم سینما البرز که تمام فیلم‌های خارجی رو اونجا دو فیلم هم بود پخش می‌کردن با یه بلیت. با یه بلیت داره. بعد ضمن این که در واقع فیلم‌های قبل از انقلاب نمی‌دونم اصطلاحاً گفته میشه که فیلم‌های فارسی در واقع، خب اونجا من فیلم‌ها رو تقریبا میتونم بگم که از دست نمی‌دادم اصلا. یه مدت که از طریق گوش فیلم‌ها رو می‌دیدم،
چطور؟ چون نه پولیشو داشتم برم سینما، نه باز جرأتشو داشتم برم سینما. خب اون موقع هم سینما اینجوری بود که عکس‌ها رو پشت ویترین می‌زدن، بعد یه بلنگویی هم بود که صدای فیلم بیرون پخش می‌شد. کامل از اول اصلا صدا پخش می‌شد بیرون. بعد من وای می‌ستادم اونجا با عکس، بعد عکس‌ها اینجوری بود که شما می‌تونستی از طریق عکس‌ها می‌تونستی فیلمو ببینی. بعد من صدا رو می‌شنیدم، در واقع فیلمو می‌دیدم، بعد می‌اومدم تعریف می‌کردم برای بچه معلمم و از اول تا آخر قصه رو تعریف می‌کردم اینجوری و کامل پخش می‌شد. این رادیو مثلا، حالا رادیو نمایش هم هست که مثلا بعضی موقع فیلم‌ها رو از اول تا آخر پخش می‌کنه، اینجوری به صورت توی بلند به توسط بلنگو بیرون پخش می‌شد. من راه بعدی نبوده برای تربیت تخیل؟ من خیلی آره، حالا تربیت تخیل که خب به هر حال یه بابی هم بود که به هر حال کسایی هم که نمیتونن برن تو ببینن میتونستن از بیرون در واقع بشنون. آره. بسیار خوب، فردا شب گفتگو رو ادامه میدیم با هم. سپاسگزارم که امشب هم میهمان ما بودید. شب بخیر.